منتظر قیامتم، فقط بهشت این که روی حسینو ببینم. منتظر زیارتم، فقط بهشت این که پایین پای حسین بشینم. همه زندگی خلاصه تو نگاه عشقمه، نه من روسیا عالم در پناه عشقمه. شرط مسلمونی من حسین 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 حسین، رفیق جون جونی من حسین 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 حسین. همیشه قبطه میخورم به اونایی که هر ماه روزه تو خونشون میگیرن. بیشتر از ارقومی بگی آذری یا تو ایران برای ابوالفضل میمیرن. چیه مهمتر است تاسوعا واسه علم کشان؟ چیه مهمتر است تاسوعا واسه علم کشان؟ خیلی شفا داده هر تیغه از این علامتا. شرط مسلمونی من حسین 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 حسین، رفیق جون جونی من حسین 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 حسین. شرط مسلمونی من حسین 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 حسین، رفیق جون جونی من حسین حسین.